ایکس لارجش دیگه. تجارت مثلا انجام بده زیر زمین. اینو یه بار برو سه تا چهار تا مغازه بوده واقعا دست راست می‌بینی مغازه چه چیزی فروشی داره ها
دارم جهت 2015 هم دارم دوست سنگین میذاره از سر سوزن زده باشی هم میتش اعلام فرد هم نکن پایین باشه پس زور